سپاسگزارم. من قبل از اینی که این شعر رو بخوام خدمتتون میخوام از خدمتتون من از تک تک شما تک تک بچه از آقای روشنگ کیا دونه دونه هر کسی از من گله‌ای داره من خاک پاشم. من وجداناً قلبم این آینه است. همه رو دوست دارم. راجع کردی هیچ چیزی تو این دل من نیست. اگر گله‌ای کنایه‌ای در مورد من گذشت کنید و منو ببخشید. و دیگه این که همونجوری که اوشان گفت اینجا جای این بحثا نیست. شب شعره به جا و درست و جای این شعره نیست. خدمتشون هم اجازت دارم دکتر قلبم عقیده هارم کاری ندارم. حالا میریم شعرمون. میخواستم شعر سیاسی بخونم من حماسی ولی گفتم من عاشقانه بخونم قشنگ‌تره. شجریان دوم عاشقانه اون کنار کنده دود. یادت آن روز من بودم و تو تنی زدیم بر آب. یادت آن روز من بودم و تو تنی زدیم بر آب. با هم پریدن اردکای تن مرداب. یادت آن روز قشنگ، یادت کنار آن ساحل رود، آن آتش و آن کنده دود. زیر آن سایه بید لبم غنچه ز لبهای تو چید. چشم من فقط لمس تماشای تو بود، قسم به آن قطره اشکی که چکید. یادمه گلی چیدم از نخل خدا، با 200 نذر و دعا بستم به مویت، بوسه زدم از الله گلویت. پر شدی از ناز و ادا تا که ز یادت نروم. حرف من عشق بود و وفا. یادت گفتم امروز شب شب عاشق شدن بنفشه هاست. بیا تا که قاصدک هست در خواب، برویم تا چادر مهتاب. بگریزیم از دست خلایق، برویم تا دشت شقایق. رهاشیم زین قصه تب، برویم تا دامن شب. سر بر شانه هم بگذاریم فارغ از درد نهان. بدان دل می رود از دست عیان. گفتمت که نرا نمیدانم. باد به گوش قاصدک چه گفت نمیدانم. باد به گوش قاصدک چه گفت، تو را ز شاخه کند و با خود برد. حال من همان رودم جا مانده ز دریا، تک درختی خشکیده کنج صحرا. گرچه خستم دلگیر، گرچه محو خویش درگیر. به کس نگو این قامت شکسته کار تو بود، از برکه چشمان تو بود. به کس نگو این کار تو بود. مرسی.